جیگرک طبخم سیلینه. روز بخیر خانم سلین. روز بخیر. چی شد؟ شما در این ساعت تاکسی نمیابید، اما با کجا می روید؟ با بازار. اگر تاکسی هم آید با آن طرف ها شما رو نمیبرد. مرحمت، من شما رو به جای میرفتگیتان میبرم. زحمت نکشید، بسیار هم ندارم. تشکر. استغفرالله خانم سلین، چه زحمتی؟ من با ذوق کلان میبرم. مرحمت. رحمت، خودم رفتم میتونم. رحمتی کلان. اشتباه با بالا. هوپ آیسته آقای پلیس، در نزدتان خانم ایستاده است. لوینت، تو در اینجا چیکار میکنی؟ نترسید خانم سلین، آرام شوید، شما را نجات میدیم. آیسته آیسته با آغوشمنه و نزدی من بیاید. خیلی نجات میدی؟ تو دیوانه شده ای؟ این کنعانی دیوانه شما را دوزیدنی است؟ نه، چرا ما را دوزده؟ این نخواده؟ تو دعا کن که در نزدمان خانم سلین ایستاده است، نباشد من جایت را نشان میدادم. بچه حقارت نکنی با. اگر کنم چی میشوده؟ دستگیر میکنم. نه، با کدام جنایت هایم؟ ملیسر حقارت کردن ستای وزنین داره. عینی حال سرطان رو در اسنک دولتی زدید، سلین رو غم دادید، با خدا 1100 تکتت بزنن این دولت گمو بکنن. سلین نگرفته با خانه شما رو یگان نغمه بازی نکنی با. خانم سلین، شما با اولای کمپی رو با خانه برگردید که برق بریده ایستاده، پریچاسکت ویران میشود. تو راگن بعد به شعبه امنیت بیایید و این احمق را وضعیتش رو ببینید. پیش دارم مایل سلین جان. خدای توبه. خوش اومدید. خوش باشید. چی میخواهید؟ قهوه؟ چی خیلیش باشد؟ ملوچنی. مایلش حاضر. سلامت باشید. این همسری من مزاری با شفاعت باشد، همه پیش او می آید. این چی کار است؟ برادر یبلک بدای. بس بودگی چقدر چه میخوریم؟ برادر جان، هزار رحمت کلام، به شرافت تو من صاحب کار شدم. شوکت، در چشمانت جانم، اما با عقل خودت یگان کار نکن. یگان چه شود به من خبر ده. آی برادر جون، با همین گپای بوگینکت سخت دلی مرا رنجوندی. حالا گفته بودم دلت را همون رنجوندنت را هم. کی باشد وای؟ داملو، شما رو ناراحت نکردم. استغفرالله خانم بتول، مرحمت. از دیروز باز فکرم در احمد است. با پدرش صحبت کرده؟ و فهمیدم که احوالشون آنقدر خوب نیست. پدر احمد با احوال مادیش تنقیصی میکشد، برای همین زنش خواهر احمد رو گرفته به نزد مادرش رفته است. خدایا، بسیار زیق شدم. کاش که از دستم یگان چیز آید. یا خدایا، من غمگین شدم. کار کردن میخواهم، اما یعنی رفته گرزنم یکی زنش را از راهش میگردم. یک جا روی میشود؟ میشود. من یگان چیزی پوشیدنی گرفتم. تمام، انتظار میشوم. شوکت بیتون آمده است. شنیدم برادرم، چشمانت نور میدهند، میبینی همش خوب شده ایستاده است. انشالله شوکت، انشالله شوکت. چیته؟ برادر جان، روزهای خوب ما را انتظار است. خدا الهیم همیشه روزی خوب باشه. برادر، خواهرت دیدی دهنت گیز میشود. پس گردن که میشنود. سر و سیمه نشو، بو کار جزیر نکنی. سلام رو ده کنی. مرحمت بو بیشم. تا باز دید. خدا احنا بینمد. سلام شقه بیدم. موی طلب خیست. مرحمت، نوشی جان کنید. تشکر.
اگر ممکن باشد از شما یک چیز را پرسم. البته پرسید. زاغ سیاه گفتنی آدم رو شنیدید؟ شنیدم. تمامی محل از او گپ میزنند. چه خیل آدم بودنش رو میدونید؟ نه، کاش که میدونستم. قهرمان شدنش رو همه گپ میزنند، اما در رویش نقاب بوده است. کی بودنش رو نمیدونم. یعنی رویش رو هیچ کس ندیده است همین خیل؟ نه، اما با کسی یاری لازم شود در او پیدا میشود. بسیار همجایی. واسه تو قهوه نوشی آمده یا زنی مرد رفتی و ای نمی تو چی کار کرده ایستاده ای و بیرون رفت؟ تو چی دیوانه شده ای؟ چی کار کرده ایستاده ای؟ مهمان ها را راهشان را بریده ایستاده ای؟ سر گرگ نکه؟ تو را کی چونین تربیه کرده است؟ برو رو از اینجا. رو گفتم. رو زود رو. آره بی مرا ببخشید. استغفرالله خانم، این خیل چیزا میشود. نامی تو چیست؟ بهار. اینقدر نامی زیبا بوده است. پس نامی تو چیست؟ بتول. نامی شما چیست؟ نام من زیا. رفت دخترم ببین بیبیت چی کار کرده است در آشخانه. ماشاءالله بسیار هم فرزندان شیرین دارد. سلامت باشید دامودا. برای کودکان چی بودن پدر و مادر رو چی خیلی خوب بودنش رو من ناز میدونم و در این سن سال یاد برادر رو کردم. دامودا پرسیدن ای بس اما شما رو به اینجا شوهرم فرستاد. نه این خیلی چیزی نیست خونم. از کجا گرفتید؟ اگر چنین باشد من خودی حاضر میگویم. دیگر به نزیوی بر نمیگردم. اپا جان چی گپ میشود که نکنید؟ این کودک رو از خود جدا نکنید التماس. با گفتن آسان است. شما چی بودنید تنها زندگی کردن رو نمیدونید. من در آن فکر هستم که به خوراک کودکایم چی اندازم گفتم میاندیشم. شما حق هستید خانم، حق هستید ولی همه چیز یک چاره دارد. شما کم طاقت کنید و اکنون طاقتم تماما طاق شده است. برای چه شما این را نمیفهمید؟ زورا جان التماس مرا از این لوین خلاص کن. سفسطه نگوی سلین. وای به تو چی ضرر دارد؟ با چنین محافظ گشتنت خوبتر نیست مگر؟ زورا جان شوخی رو بس کن، احوال جدی است. اگر به یگان کس سلام کنم میترسم که از یگان جو پیدا شده او رو میزند. اگر دستم رو خبد به فکرم میپروند. برای چی هم چی خیل نغز و خیر؟ کوش که من رو یگان کس همی خیل دوست میداشت. جانم تو زاغ سیاه رو داری کن. زاغ سیاه رو میگوی جانکم؟ زاغ سیاه رو من دیدم مگر؟ ها؟ اگر که خودش خواهد بعد پیدا میشود. اما وقتی دوزیدن در او پیدا شد کو. امروز در راه ماشین بسیار بود. او به یاریم نامد کو. بار اول است که بابایم همراه میلیس رفت. یعنی زورو جان تو هم وای رو سوپرمن خیال نکرده ای؟ به نظرت پریده نمیوید داخل؟ ای سلین من تا حال حیرانم که داخل اون نقاب کی است. به خدا زورو در حقیقت من هیچ حیران نیستم. رفتیم بسیار انتظارمون شدن برای خوراکخوری. تشکر زیاد. فرخ از آدمان اجارهگیر یگان خبر هست؟ جمع کرده توانستی؟ نه پدر جان پول رو داده نتوانست. گفت کمی مشکلی دارم و من التماس کمی وقت دهید. از گفتهایش برمیآید که با مشکلی دچار شده است. دیگر چی گفتنم رو ندانستم. وای آیله دار است؟ بله پدر جان. فرزند دار؟ 15 فرزند دارد. اینها همین فعلا اول فرزندها رو میکنن بعد در درون قرض زندگی کرده میگردن. آدم چنین تواناییش فرزند میکند همین فعل نیست جانم؟ فرخ تا خوب شدن احوالش از وی آدم پول اجاره نگیر. تمام پدر جان. گفتگی برین دکتر چی گفت؟ سلامتیتون خوب است؟ چی میگوید؟ باز همون گپا؟ هر رفتگیم باز همون احوال و هم به جانم زد. مالش آسیاب به نوبت. خدا نگه دارد. انشالله. اشتهای تام. اشتهای تام. اینقدر آسان نیست بابا جان.
از این پس از خوردن بعضی خوراک‌ها پرهیز میکنید. ای در فکری بابایش فقط. ببین کاری کردگیش را. بابا جان شق شدم موندید که میلیس راست میگه بابا جان. باید شما دقت دهید لطفا. شهناز زنگ میزنند. دامولازیا بودگیست. شام بخیر. دامولا خوش آمدی. شام بخیر. اشتوی شام با شما. شام شما هم بخیر دامولا. دامولا کمی دیگر دیر میکردی از خوراک شام میموندی. شهناز با دامولا در آنجا جای کن. نه لازم نیست. در اصل آقا من به نزد شما با یک کار مخصوص آمدم. مخصوص؟ تمام. به این هم از پیشم خوراکم را گرفتند. به همه ایش جای تام. تشکر. دامولازیا در تنهایی گپ میزنیم گفتی یگان چیزی جدی بودگیست. آقای اکرم من چگونه گفتنم رو نمیدونم. یگان مشکلی است؟ بله آقا یک مسئله هست. دامولازیا یا که بین تو و زهرا یگان چیز رخ داد؟ سیلین همه چیز رو میگفته باشد. زهرا جون گپ زده همه رو حل کردیم. گفتی که چرا نقل کنم؟ من از کجا دانم چی میکنم اگر نقل کند؟ از هیجان میمورم. جانم تمام ایستا به خود بیا. چی گپ شد زهرا؟ خوب هستی؟ رویت سفید شده است؟ از من؟ آها. سمی جان بفکرم چیزی نفوریده است. زهرا جان خیز رویت روشوی خیز. دامولازیا بین تو و زهرا یگان چیز شد گفته پرسیدم. نه آقا نه چنین مسئله نیست. یعنی من با یک خواهش اومدم. مرحمت؟ آقا در محله یک آدم تنقیصی میکشد. کمی مشکلی داره در موضوع مادیش. خرج گرفته است. خانش رو میگیرن. زنش دخترش رو گرفته از خانه رفته است. و آدم با پسرش تنها در کوچه مانده است. آقا در دنیا عذاب کشیدن را از من خوبتر میدونستگی نیست. با فکرم میترسم که وای آدم یگان کاری ناخوشی نکند. راستی گپ یعنی دزدی کرده به سرش بلا نآورد. بسیار خواطرم. میگویم که با او یگان جای کار یابید تا زندگیش را پیش برد و خانه ویران نشود. دامولازیا این خیر باشد. وای برادرها به نزدم فرست. صحبت میکنیم با او. چی لازم باشد میکنیم. با یگان کارش میمانیم. در حقیقت بسیار منت دارم از شما. چی گفتنم رو نمیدونم. سلامت باشید. تو سلامت گویی را یک سومانو میدانی. وقتی من هم کم مانده است. من تا حال تاریخ نکاحتان را انتظارم. من خودم بسیار میخواهم. تقدیر یعنی به زهرا هم گفته بودم به تو نگفت. این را با نکاح حقیقی حل کنید گفته بودم. گفته بود آقا گفته بود. این خیلی باشد در بین یک هفته تاریخ نکاحتان را انیق کنید. به نزد من دیگر با این خیل بهانه ها نآیید دامولازیا. هرچی که خواهید. اوه سلی سرم چرخ میزنده. زهرا جون یگان چیز نشده است. آرام باش. وای من نکن. چیزهای خوب را فکر کن. آرام کوشش کن آرام باشی. سلین اگر بابایم فهمد دلش میزند. تمام جانکم هیچ چیز رو نمیفهمد. سلین به من چیزی میشود. زهرا جانم به خود بیا. زهرا جان. زهرا جان خانم خوب هستید؟ گفته بودید سی رو فوش نمیکنید کو؟ بخیر باشد خانم سلین. چی فوشه؟ بابا بوی اکرم همش رو گفتید دمی خیلی نه. چی؟ پس چی گپ زدید؟ پس درباره چی گپ میزدید؟ یعنی خانم ها با دل نگیرید اما این مسئله شخصی بود آخر. اما در صحبت با موضوع نکاح رفته. آقای اکرم گپ رو گوش کردن نمیخواهد. یعنی زهرا خانم با فکرم با شما گپ زده است. اوید این نکاح حقیقی.
در بین هفته این کار رو حل کنه. گفت موضوع رو محکم کرد. تمام زورو جون تمام. جانم هیچ گپ نیست. تمام. نه خاطر نشوید، هیچ گپ نیست. یگون چیز فکر کردم برایم خانم. یکی همه رو فهمد. نه لطفاً آرام شوید. یگانم چی کار میکنی؟ تمام شب چنین غمگه میشینی؟ تو چرا پوشیدی با کار میروی؟ نه خیز با بیرون برایم سیر کنیم، هر دو یک جای کمی استراحت کنیم. چقدر بارون آخیر؟ مثلا با کینو رویم. با کینو؟ تو 2 ساعت باید تلفنت خاموش میشود، از کارت خبردار نمیشه. خانم علی شما اونلی نو را تا حال نشناخته به فکرم. خیز پوش و خیر. شوهر جانم امروز تماما به کار نرفته، این رو میدونی؟ میدانم. خودم را اجازه دادم گویم نمیشود که. میشود؟ چرا که نه؟ شوهر جونکم. جانم. بیا لبش فیراد کرده. بیا این جناب را تو دستگیر کردی؟ بله سردار. گناهش چه بوده است؟ در وقت خدمت وطن با پلیس اخورات کرد و به سرش در زنک دولتی زد. چشمه دیده و دانسته پیش ماشینش را میگیری، همه این بس نبوده سرش را در علامت راه میزنی. اگر حالا شکایت چی شود چی کار میکنی ها؟ سردارم در اصل شکایت چی منم؟ چه خیل؟ سردار این شفی مافیا است. تو به همین گفتگی هایت یگان دلیلی داری؟ متاسفانه ندارم، اما من این رو میدونم. همین خیل جنایت میشود لعنتی. شما بدل نگیرید. استغفرالله. یک خیل وقت این خیل خطاگی میشوند. اگر شکایتچی باشید در حقش کارهایش را سر کنیم، اگر نباشید میتوانید روید. نه شکایت ندارم. تشکری زیاد. با اجازت شما. شب خوش. شب خوش. شکایتم را به کارگرت بعد دیگر خیل نشان میدیم. اونال در کجاست؟ اونال سردارم در خونه، یعنی در کارخانه. زودانا فریاد کن. تلفن خطی فریادش کنم رفت سردار. با او زنگ زن. چی قبل بند؟ حالا سردارم بیشارم کار جدی هست، برای همین زنگ زدم. بیسرم در 40 سال یک بار با زنم فیلم تماشا میکنم، گفتم مرا راحت گذار. سردارم در حقیقت بسیار جدی. حالا با مدیر ما یک جایم، شما رو میپرسد. چی خیل با مدیر ها؟ خودت حل کن. اگر من نباشم یک امنیت کلان برباد میرود. فیلم من را تماشا کنه. اونال حاضر گریه هم میوید. تو گریه نکن. کشتش. چه خیل خاموش کرد، نمی آمده است؟ نه گله گفت که نمیام. حالا من به نشان میدیم. دستگاه مشتری خاموش کرده شد و یادرو از منطقه شبکه فعالیت قرار دارد. دستنار است بوده است. سردارم $10,000 سرشه بخره. چه خیلی وظیفه مرا گرفتم من بتید. حیانی گم شو. نمیک لباشر این کارهای عروس ها را دیر کردم عیب می شود. تو این را یک دیده برا. هیچ گپ نیا کم میبینیم. آکا؟ ها این سمی است. این در خانه آقای اکرم بابای زهرا می ایستد.
چیا میگوی تو؟ پسرم این اکرم هم بسیار آدمی رهکشا بوده است. همه کار به پیش وی میبراید. در نزد خانه اکرم خواب رفته وی را که دیدید بار کرده به نزد من بیارید تیز. اطاعت سردارم. زود باش. وای اکرم بای. برادر من نفهمیدم هیچ خینسکن برده در اینجا رسمی سعید جان تشریف نوشتگه اون نخواد که سعید همه قبیزی باشه. باز چی را فکر کرده ای سادهی؟ یا که بیتول را فکر داری؟ نه زهرا. کلسی دامولای زاغی سیایی تو چه خیلی آدم هستی؟ تا که درونکه میسوزی برای بگو که زهرا سخت ماده مقولی. بگو که من برای تو از آسمان ستاره میارم. در نگاه اولین به تو عاشق شدم. تا حال از فکرم نمیبرایی. اگر همون دختر به تو عاشق نشوه بیام به خدا برادر من در روی تو توف میکنم. زهرا لبای من به تو عاشقم. چی؟ از روز اول دیدم به تو عاشق شدم. در حقیقت از فکرم نمیبرایی. من هم شما را دوست میدارم اما همچی دومولا شما را دوست میدارم. مثل دومولا. من همچون دوست شما را دوست میدارم باور کنید. مثل دوست. من لایق محبت شما نیستم باور کنید. محبت خوب. من در این وقت وظیفه ام را پیش بردن میخواهم. وظیفه. من در اصل نمیخواهم چنین شود دومولو. تمام اینقدر بهانه داشته اید نمیخواهم گویی که این کار تمام شود و رود. نه شوکت اهمیت ندید. گفته که برای این گپا رو ما تو سر کردیم دیگر نکشویم. بلا با پسش ده ای شما دست کنوار پر کنم اما خوب تره. تو چخیل حال کل استاده ای؟ چخیل پر میکنی؟ ای برادر ما را مکتب در کوچه خوندگی نیستیم. برای مثال اینمی رسم سید احمد ای در تگش می نویسیم سید احمد. اگر در تو آنقدر عقل میشد چی پت داری؟ هیچ چیز نه. روید یکون کس نمورده است که اینقدر واهمه میکنید. روید از پای کارتون شوید. اما پدر جان. چی پدر جان؟ کمی سخنی کلان رو گوش کنید. خیزید روید راحت گذارید مرا. زهرا تو ایستا. ملیس تو هم ایستا. مالش بابا جان دیده ایستاده ای؟ آهسته دلی بابایش رو میابد. سمی با یک نمایشگاه دعوتیم اما رفته نمیتوانم کارم برآمد. تو با جای من میروی؟ بسیار میخواستم اما کارم برآمد باید حل کنم. خب هیچ گپ نی دیگر وقت نباشه. خوش مانیده. همین رو با ملیس یک جا کنم در دنیا خوشبختترین من میشوم. به شوخی خوشبخت میشوی؟ بله. ای رو سیو شیطان چه تو یک حیات مکر هیله میکنی ها؟ بسیار میدانی فروخ. من چی کار کنم اونال؟ آدم اگر شکایت کند پس کاری ما دیده بر آمدن است. شما حق هستید مدیر. آدم هایت را خبر کن اونال با آتش بازی نکنند. درست میگوید مدیر. گفتگی برین دیروز در کجا بودی؟ زنگ نزنم تلفنت خاموش است. قوه تلفن تمام شده بود برای همین نتوانستم. دیگر تکرار نشود. حاضر از خفای کارتان شوید. روید. بچشم. برا
ана баромад зуд ӯро дастгир кунед. Сардед маро? Сардед гуфтам. Чӣ гап кудаш? Бародар. Чӣ кор мекунӣ чӣ? Аллош давлатаги кушота мефаҳмед. ту девона шуди писарам а? истода одамро чаро дастгир мекунӣ? سردارم شما حق هستید چیزی که نگوید حق هستید بخشش میپرسم شما رو هم در مشکلی گذاشتم اما وای در نزد سیلن اقارتهای بزیب کرده رفیق سردار در پیش زنت اقارت خیلی چی خیل میشه پسرم من به تو از سیلن دور گرد نگفته بودم؟ گفته بودید سردارم گفته بودید اما خودم رو داشته نتوانستم من به فرمان دیلم کی دل به فرمان من است به غضب نایم میگویم آرام شوم میگویم این آدم وضع زندگیم را خوب کرد اما بیهوده گوش کن از حد نگذران لوین خودت رو هم میسوزانی مرا هم سردارم من اویلتون رو نجات دادم کو عجبا شما در نکاح شاهد میشوید چه خیلی نگاه باز من با سلین یک سر دو سر میکنیم نصیب باشد در نکاح شاهد شما میشوید لوین پسرم ببین تو بسیار انسانی خوب هستی ایشه همه میدونم اما کمی خنک سیلین اصلا تو رو نگاه نمیکند برای چی نگاه نمیکرده سردار؟ لوین من به تو چی گویم؟ این خیلی نگوید حتی سیلین چونی گپی بیمزه رو با من نگفته است بچه ما هم مردکیم ولی روزی شدنی من هم پد و پروسه لوین تا قدم تاق میشود تمام گپ نیست ها پسرم урусҳоро رو فریب کرده این را سیرناک نگاه داشتنی بودی ها؟ با فکرم کمی نفهمی شده است من کسی رو فریب نکرده همین خیل اما وای برادری روز چونین نمیگوید ها؟ کارهای من هم برار نگرفت آخر ای خدایا کپزنی را ببینه من غرق شدم من هم بسیار پولهایم رو از دست دادم تو راست میگویی؟ نامیک این برادر غرق شده است پولهایش هم نبوده است فقیر شده است برادر را رویش را یک سیله کن ببینید التماس چونین فکری خطا نکنید تمام من قرضدار هستم کمی وقت دید قرضم رو برمیگردونم باور کنید چقدر وقت گم شو در مدت یک هفته پول را بیار در یک هفته یک هفته وقتی کم است من از کجا مییابم اینقدر پول را تم شو از کجا میافته است در تمام جای دکان گشاده از امکی اکرامت گیر алло зуҳро ту дар куҷоӣ дар хона фавран вохӯрданам лозим аст ба қаҳвахонаи дирӯза омада метавонӣ самиҷон баъд вохӯрем ҳоло омаданам ғайриимкон аст бисёр ҳам муҳим аст зуҳро яъне баъди омаданат чӣ гуфтанамро мефаҳмӣ хоҳиш мекунам тамом ҳозир меоям тамом نترسید آقای شوقت شما مرا تلخ کف کردید آقای شوقت نه شوقت آقا نیست شوقت جان چی بوده سنگه جان تیز باش شوقت بهترین گذارید از اینجا گذارید سری چنبرگه فراموش کنید گذارید تشکر هیچ گپ نه انگه جان سفر رو بخیر بابا خوری خواب شده است مرحمت دندونتون احتیاط کنید تایی در نمونه янга и газ кардизи об кати салом алейкум салом домуло чикор мекунӣ аҳмад куҷост дар мактаб домуло агар имрӯз ҳам рафта бошад ба хотири хоҳараш аз мактаб гурехта истодааст зиқ нашав аз ин пас намегурезад дарсҳояшро нағз мехонад ба ту як кор ёфтам чӣ гуфтед домуло рост мегӯед ман як домулои калонам ман дурӯғ намегӯям тамоман ба дил нагиред домуло аз ҳаяҷон гуфтам ҳеҷ чиз гуфтанат лозим нест тура зану духтаратро ёву ба назар биёр
و ماشین بیایگون راهش را میابیم البته. خدا از شما راضی باشد دامولا. ده دستتان را بوسه کنم. نه احمد را دیدی از تن من بوسه کن. حالا که مسئله حل شد با کارمان برگشتم. سردارم این خلال سرسیمه نشوه. دردی چند ساله در یک روز شفا نمی‌یابد. کالتا کلاس رو دستگیر کنیم بعد ببین چه خیلی همش در جاش میشه. رفته با کجا سردارم؟ نزد بیت تو. دیوانه شای. رفتیم. ینگه جان میبخشین در بالای لای من کردگیم دستونو بگیرم قدمتونو کلان گیریم. مرسی. مرحمت. شما در همین جای انتظار شوید. من بسیار نمیستم. با کارخانه میروم. تمام ینگه جان شما چه خیلی امر کنید. لیسین سر نگاه کنید. با نقلتین اهمیتی. آسته خوش آمدی زورا جان. سلام. مرحمت شین. یگان چیز مینوشی؟ وقتی زیاد ندارم. با کارخانه میروم. چی بود از اینقدر سخن مهم؟ اگر بسیار مهم نمی بود تو را سرگردان نمیکردم زورا. چه خیلی که میدونی من در خارجه با روس‌ها تجارت داشتم و پیش از آمدنم با یک کاری کلان سیلا در اومدیم. برای به ترکیه فروختنم من مالم رو دیگرگون کرده بودم و این به گمرک ظاهر کرده شد. این کار دور و دراز دوام کرده. چگونه فهمانم؟ اگر به تو یاردم لازم باشد حرف بزن. سلامت باش جانم. تو به این هم فقط در برم بودی. در کدام موضوع پس یاردم مرا میخواهی؟ یعنی زورا جان مالهایم رو از گمرک گرفتنم لازم است. برای این به من مقدار پول لازم است. حتی من برای پولهایم به بانک‌های خارجه مراجعت کردم اما آنها به من در مدت یک هفته میگذرونیم گفتند. با عمکم اگر گویم زیغ میشوند میفهمی یا اینکه نادرست میفهمند. یعنی یک هفته اینه به من پول قرض داده میتونی؟ بیا موسمی اونقدر پروبلم هم نداشته. با تلفن هم میگفتی میشد. دوستی جانی هم توی یعنی تشکری زیاد به تو. یک باوش البته به خدا خدمتی بسیار هم بزرگ کردی بابا. یک هفته بس پولت رو برمیگردونم. لبه شوکت برادر جان در اینجا کارهای نمیشدگی شده ایستاده است. ببین حالا من احمق را سرش را میگیرم. تمام این کنان دیوانه است. چخیل کنون چخیل کنون این کودک احمق از کو سمی انتظار شو حالا می آیم. حاضر من کلای او را میگیرم. چرا تو هیچ کار نکن تو انتظار شو مرا. چخیل چیز نکنم در پیش چشمم یگم قچاق کردستن. شوکت اگر یگم کار کنی تو را از دفترم خط میزنم. ایمه برای عروس خیلی گفتستم. دایوسی چی؟ هجری حالی با سوال جواب دادن ندارم. حالا من سوال میدیم. ماشین داری؟ من خدا ندارم استاد. میداشتی حیران میماندم. از کجا میابم؟ استاد عمکی خلیل دارد. ماشین رو چیکار میکنید؟ هیچ چیز رفتیم. مرحمت استاد یکی پدرم آید. نمیآید یگان چیز گوید با داملا ماشین لازم شد. مایلش استاد روی سفید. با خیرمی هجری تو اینجا چیکار میکنی؟ استاد همروی شما رفتن میخوام با خدا. حالی جمع کنی ندارم سخت داشتشی. مایلش استاد. بسم الله الرحمن الرحیم. سردارم تا صبح در همه جا انتظار میشم. ینگت را زیخ کردن لازم نیست. من انتظار شدن نمیتوانم اما تا صبح تو انتظار میشوی. ای برادر در کجا میگری؟ کمک دیگه دیر میگری یا شوکت تو هجری رو گرفته را. نه برادر خفه نشد تو رو تنها نمیگذارم. شوکت چیزی که گفتم همون را کن تیز باش. ای بچه او زنی تو باشه ینگه مو شوکت این خیل باشه ما به محله میرویم. اینه کلتوی ماشین. سلامت باش تو روی.
سلام و همه. 2 روز می شود که این تمام نمی شود. قهوه یا که زهرا من چیزی رو نمیدونم یا اینکه سمی با قهوه فال میبیند. اگر ببیند 1 تومان هم گیرم. ببخشید 1 قهوه بیارید. تو رو فال دیدن لازم نیست دوملوزیا. به این هم معلوم تو رو 3 روز دیگرت مانده است. ببخشید خودم رو داشتن نتوانستم. با خدا زهرا جان من سمی رو بسیار دوست داشتم. برادرم باور کن نماز جنازت رو من میخونم. خیلی زهرا ما اکنون رویم. سمی هم یکون کسی دیگر رو یابد برای فال بینی. زهرا یا با من حالا میروی یا اینکه بابا باید همه رو گفته میدی. خیز روز بخیر. تو دیوانه شدی. این بازی رو حقیقت فکر کردن رو سخت کردی. من با تو چی گفتم؟ من گفتم که با این آدم نزدیک نشو. اما تو چیکار کردی؟ با سخنهای من تماما اعتبار ندادی. در درون آغوش گرفته چیکار میکردی بابای مرد؟ حقیقت رو میخوایی فهمی؟ گپ زن ببینیم چی میگویی. سیلین بس همین معقول است. من آنها رو یک جا کرده ایستادم. تمام؟ کشا این رو. لبای جونکم. جونم در کجایی؟ هیچ کار کاری سادم. هیچ چیز نیست. یعنی یگان کاری مهمت است. نه چی کار میشود؟ کار هر روز آخر. این خیلی باشد بیا مرا گیر به نزد بابایم میرویم. تمام زنک جان در حال میآیم. لوین چشمت رو از دختر دور نکن. یگان چیزی مهم شود به من خبر ده. سردارم چشمم رو از اون نمیکنم. فرو پسرم ینگت انتظار است. ای سردارم هوا بسیار خنک. ای تو در عسکری نوبچی نمیستودی؟ سردارم نوبچی گفته چی رو در نظر دارید؟ نوبچی سرحد، نوبچی دروازه یا نوبچی توالت؟ لوین جان فرید دف شوید تیز. بیا ببین دخترم. خواهر جان من تو را بسیار یاد کردم. تو را یکا جان یاد کردم. چی گفت شد؟ یا که احمد رو موندنی اومدی؟ نه برای بردن شما آمدم. خودت رو عذاب نده. 100 بار گفتم که دوباره بر نمیگردم. با من گوش کن. داملای مسجد است کو؟ ها میدونم به اینجا هم اومده بود. با من کاری افت. کاری افته است؟ بله باز در دادن قرض کمک میکند. در حقیقت؟ بیا یک روی نکن زنک جان. همش خوب میشود. کودکا را جدا نکنیم. تمام من لباسایم را جمع میکنم. زودتر باش. کودکا را گرفته به خانه برمیگردیم. 1 دقیقه تو به کجا میروی؟ به مسجد. اکای فاضلم وفات کرد. سیدت تو به نمازخانه آمدی؟ نپرسه که ایرج. همه چیز از روی هم آمدن گیرد. انسان باز از خدا یاردم میطلبد. محترم داملا عقلم را بجایش آورد. بسیار انسانی حقیقی بوده است. در 2 دنیا حقش را دادن نمیتوانم. ایرج بشنو یکی عقل تو هم بجایش میدراید. سلام خوش آمده داملا. خلیل امروز مجبور شدم ماشینت را گرفتم. کمی کاری مهم برآمد. تو را نیافتم اجازت گرفتن نتوانستم اما همش خوب است. این طور نگوی داملا. اگر معقول شده باشد هم ماشین شما بگیرین شد. رحمت کلام. خوب رفتیم. السلام علیکم و رحمت الله. السلام علیکم و رحمت الله.
جماعت استید استاد التماس امری معروف کنه. تشنه امری معروف شما هستیم. خیلی شد امری معروف این نکردیم. جماعت دیگر کار نداشته باشند، فقط امری معروف. راست دامولا خیلی شد امری معروف نکردید. بله استاد. البته شما در حسرت امر معروف من هستید. محترم جماعت، بدانید در این دنیا همه ما مهمانیم و خدای تعالی انسان را اینجا امتحان میکنه. انسان ها همین که خود را بی‌نیاز بینند پروردگار خود را فراموش میکنند و چون گرفتار بلای شوند باز خداوند به یادشان میآید. خداوند میفرماید مؤمن برادر مؤمن است و هر چی را که برای خود پسند میدانید به برادرانتان نیز پسند دانید. ببینید پیامبر گران قدرمان در یک حدیث چنین میفرماید هر کسی در این دنیا به بیچارگان فقیران یاری دهد خداوند در روز قیامت به او یاری میرساند و هر کسی که به برادرش رنج میرساند خداوند در روز قیامت او را از رحمتش ناامید میسازد. شما به برادرانتان یاری رسانید تا خدا به شما یاری رساند. جماعت مسلمین بشنوید و اطاعت کنید. با عائله هایی که مشکلی دارند التماس چی مادی باشد چی معنوی کمک رسانید تا آن عائله پراکنده نشود. دانسته باشید در این دنیا همه نعمت ها از آن خدا است و به واسطه آن ما را می آزماید، سنجش می کند. پس شکرگزار باشید. همیشه در خدمت پدر و مادر، خویش و تبار، یتیمان و بیچارگان باشید. ببینید من کفالت میدم که همه این نیکی‌هایتان روز قیامت با خودتان برمیگردند. خدا هدایتان کند. این چه خیلی کمور باشه؟ فقط دو صورت دارد. بیزار کردی خطی همین صورتات. چیکار کردی برادر؟ دهنو بینیش شکست یاخی؟ نه پسرم واهمه نکن. ما خطا فهمیده موضوع رو. سمیر رو با سیلین نزدیک کردنی بوده است. بیا ما نمیگه پوتا به خدای مرده کلانی سوده ده. با چشمم دیدم که ینگم اچاق کرد. یا خدای شوکت اینقدر نپرسیدم. چرا یکدیگر رو آغوش میکردید گفته باید میپرسیدم. من با جای تو میبودم کو تگی پاش میکردم میزدم سر و فوکش حوار میکردم و یک کلاش میگرفتم ای بینیش. اینقدر وایمای بد نکن با جنگ و جنجال میشد است ها. با ما میزه بدین. راست میگویی برادر جان. کمتر گیزله شدم. انسانی دوست داشته آمده است. کی؟ باجعت. چی؟ چرا این رو پیشتر نگفتی؟ باجان؟ همه پیش آمده بود. شوکت اینها حالا همه رو رسوا میکنند آقای اکرم فریاد کنه شرمنده میشوید. من گریختم برادر. با کجا میگریزی؟ با من چی دروغ میگم آخی؟ یا خدایا گپ دروغ نیست. یگان چیز پرسم به جنازه رفت میگویی میلش. ای برادر آخی من میپرسم به جنازه کی رفت؟ با من چی میگم؟ دامولو من شما رو میگفتم. بخیر باشد خانم بتون. بیا خوش آمدی. با شما یک خبری عالی جناب داریم. اپا شما حامله دار شدی؟ نه جانم گویم انشالله این هم می شود. همین خیلی نه اونال. انشالله ما با اونال بسیار هم خوشبخت هستیم. مثل در آغوش یک دیگر بریم. خی این خبری عالی جناب چی هست؟
جواب دیم خوب می شود لبه لبند سردار کارتکلاس حالا با بهتر صحبت کرده ایستوده. چی؟ تمام پسرم تمام خود حاضر می آیم از آنجا به هیچ جا نرم. داماد به کجا؟ باز از قفای کی میدوی ها؟ گفتید که در آغوش یکدیگر زندگی میکنید. جانکم به هیچ کجا نمیروم. یکی همه خیلی شد آموخته شدم. حله جان ما رو اینقدر انتظار نکن گپ زن آخر. گپ زن جانکم. زود باش. حالا نمیبرایم. کارتکلاس رو تعقیب کن، جایش رو فهم، خود رو در نظرش نشان مده و تو وعده میدیم اگر کارتکلاس رو دستگیر کنیم با دستان خودم تو رو نکاح میکنم. داملو من از شما بخشش پرسیدن میخواستم. استغفرالله چی گپ شد؟ از روزی که به محله آمدید من به شما خوب رفتار نکرده بودم. و خواهر جانکم همه این ساخته بود است و میفهمی لیکن در کودکیت نشونین بودی میزکی من خواهرکم تو رو با آغوش نگرفته خود رو چونین داشته ایستادم اگر دونی نه جانم میشود خیلی چیز آیله پاره پاره شده رو شما پیوست کردید داملو. خدا از شما راضی باشد. استغفرالله هیچ گپ نیست. ما هم از دست ما چیزی هایت همان رو میکنیم. شما خوب هستید یگان کم بودی نیست؟ سلامت باشید داملو. شکر خدا. با اجازت شما من روم در بیمارخانه انتظارم. روز بخیر. روز بخیر. خواهر جانکی من خاطر مشه خواهرم از این پس در برم هیچگاه تنها نمیگذارم. سلام علیکم بچم. علیکم السلام. من مسجد محله را جسته ایستادم. مسجد دوتر موندم اکجون در دیگر طرف. اگر نماز خوندنی باشی وقت گذشت. ما نمازم را خوندم. خدا قبول کنه. رحمت من امامم. از مفتیات در مسجد محله ما را امام خطیب تعیین کردند.